در یک از برنامه‌ام با شهره رفتیم روی صحنه. یادم است که شهره آواز خونده بود به نام اومدی. همونجا بهش گفتم که خانم گوگوش آوازی خوندن که من آمده امه، تو چرا اومدی خوندی؟ گفت من به استقبال ایشون رفتم. گفتم شما بسیار بیجا کردین. البته من به شوخی گفتم، ولی خب شما خندیدین. اومدی چه خوب کردی، اومدی روزای خالی دلمو غروب کردی، اومدی. تو که اومدی هوای شب من رنگ سر شد، اومدی با تپشش همه جا زمزمه سر شد. تو که اومدی بهاره گل ها رنگ دگر شد، گل تازه جون گرفته روی شاخ تازه تر شد. اومدی وقتی که دلگیر بودم،